سلام دوستان، من امروز تو استان مرکزی هم تو شهرستان شازند. شهرستان شازند نزدیک عراق. کوههای پربرف رو میبینید پشت سر من. الان 22 بهمن سال 1401. یه پدیده جالب اومدم به شما نشون بدم. اینجا دریاچه کوکبیه است که در واقع یه معدن بوده، معدن شر و ماسه بوده. حالا اینجوری که شنیدم از دوستام که گود برداری کردن و الان پر آب شده و رودخونه مجاور شازند به اینجا میرسه و الان شده یه جاذبه طبیعی و در واقع یه تالابه، یه دریاچه نسبتا بزرگه که کاملا میشه گفت توسط دست بشر ایجاد شده با گود برداری معدن. خب بریم دو اطراف این دریاچه یه دوری بزنیم. بعدش هم میخوام برم چشم بلاغو به شما نشون بدم که این چشمه است پای کوه. تا انتهای این ویدیو جذاب با من همراه باشید. میبینید دو طرف این جاده خاکی دریاچه وجود داره و سطح دریاچه هم به خاطر سردی هوا یخ زده. من از این جاده خاکی اومدم لب دریاچه. می‌بینید که سطح دریاچه کاملا یخ زده. اون سمت هم کوههای پربرف شهر شازند رو میبینید. سنگ رو انداختم نشکست. یه سنگ دیگه رو امتحان کنیم. واقعا زیباست. خیلی حال میده. من یه سنگ بردارم تا جایی که میشه دور پرتش کنم. ای بابا. حالا ببینید چی کار میکنم. من باز اومدم جلوتر با یه جاده خاکی اومدم یه سمت دیگه دریاچه. این دریاچه خیلی بزرگه، واقعا خیلی جالب و شگفت‌انگیزه که بشر میتونه یه همچین دریاچه ایجاد کنه با
دست خودش با خاک برداری یه همچین دریاچه ایجاد کنه، یه همچین پدیده زیبایی توسط انسان ایجاد بشه. پرنده ها رو ببینید. جالبه اینجا ساحلش عین ساحل دریا ماسه‌ای شده. دوستان عزیز، یه جای دیگه تفریحی چشم بلاغ نزدیک شازند که با همون دریاچه کوکبی فاصله کمی داشت. این آب داره از چشم بلاغ میاد. من باید از این پل راه آهن رد شم. دقیقاً پای اون کوه چشم بلاغه. با اینکه زمستونه ولی سرما خیلی دلچسبه. الان هوا عالیه برای کسی که سرمایی نباشه. در واقع من باید اون جاده رو می اومدم. حالا نمیدونم دیگه، ماشین رو گذاشتیم اومدیم. اینجا یه سری آلاچیق درست کردن. جای باحالیه، من که دوستش دارم. چشمه در واقع اونجاست زیر کوه. اینجا سرچشمه چشم بلاغه که از زیر کوه آب میاد بیرون. از زیر کوه آب خارج میشه.
جای خیلی باحالیه. اینجا هم یه سرچشمه دیگه است. پل تاریخی دوآب، این هم جاده عراک به ملایر. دوستان دلم میخواست یه مکان دیدنی دیگر رو به شما نشون بدم نزدیک شازن تو جاده عراک به ملایر، پل تاریخی دوآب که من سرچ کردم اطلاعاتی راجبش به دست نیاوردم، ولی خب دیدنش خالی از لطف نیست. یه پل تاریخی قدیمیه، 7 تا دهنه داره و جاده اصلی هم که اون طرف پله. این کوهی هم که میبینید قله لجبره، یکی از قلل معروف استان مرکزیه و یکی از دیوارهای بلند ایرانو داره. دومین یا سومین دیواره بلنده بعد از دیواره علم کوه. دیواره معروفی داره برای سنگنوردی، قله لجبر. و اینم پل تاریخی دوآب. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. برای دیدن مکان‌های دیدنی بیشتری از ایران و شایدم دنیا حتما تو کانال سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید. از حمایتتون خیلی ممنونم. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.